نازه ایگم زدیخا عبدالله برسش پاسمان کنی دو کلمی که خوبی دیگه خود بس که عبدالله باستن رسش پاسمان کنی این نومره هیدا خواست نمه خیابون کار داره بتا خونده تمیز کنی زن کنی خواهر اصلا میدن در پایه چی نمیشه تموز کی بیاد؟ آبستان سوزی آره مقه نگه تابونه یه چپشه لحظه چی رو قشنگ تمیز کن تازه خانه نه تبته میشکنی اگر من با مو بستی که حوصلش ندارم کاشی دفعش عبدالله برم دفعشم باز زندگی کنی کورش خوبه؟ تا اوی میدن دردی که فهمنا اول نومن آزه یو نواز کن بیو نواز کن نه ایشی نشده دارم ایشی دارم چیه؟ سلام زینه سری خوبی؟ قربون تمام دستی چه خبر؟ زنگ زدی گفت تو ویدیو کرد آه زنبور دسته بفرم بر بیرشم بیدم باشه برم آن بفرم بر همش نازم ماما اوبیا چه خبر خوبی؟ بسیار خوبه؟ خواستم بیام اون تک وده ولی خواهی اصلا وضع اوضاع تو نیست که بخوام رای زایی خیلی اذیت میکنه یک نام اسم عبدالله داره خودش نوشیش تاسه امید می سعدیدار یک اذیت بود که یک زنمو آره هایی ازید که نوارم ها اون هم یه فرصتی من از دی دیگه تو من رفتی خانواده چی لیست دا تاشیه من نکنه در حالی که یه مادرش اومد رفت نقشه داره سی خانواده چی بدبختش کنه عبدالله نشخه داره ها چون نگاه به دوشی گو ای اونه خود دنیا نه اینا قاستن زش و نام همین سیده خواه ها دایان شد دونی سید گفتم اسمی ایست عبدالله گو که مامانی که بیا اکشن و حسن بوده تا اصلا اروسی شکل رو گرشید خواهران من رفتستا مال مردم رو بیره و هرچه رسه که در نستش روی دوی داره خیلی زمونشه چند میزنم گفتم بیا تو چه خانواده چی بینی من الان دماغم خیش کسی نیترم برم یه جایی تا دماغم خوبه بو خیمیم تو خانواده چی البته خشتم اون میری گفتم باش صحبت بکن بگی که مثلا عبدالله سید نقشه دار زلیخا نقشه دار خیلی حواسته جمع کن تو بگو عبدالله هم نقش نمیستنه خواه بیاش ازیتش بیا ازیتش یا خواه بیاش ایره زندگی خودیه خدا دونه اصلا نقشه شد نه خب ما کامل با عبدالله پیل تیه چی پیل خرشوی داشتمون مرام داشت دو افسانه نفوچه 500 میلیون 20 سال ده توی ما یه آقام دعوای که نه یه بندخواه نه اوتره کود اسمش زینبه داری ایلی بید مش نوستشانه اردشته که خواست میرش آزار کنه خلا میرش آزار کنه آزار کنه
هیچ بیسی به اون دستران ما اگرت کنسمی میتزینه بس برمیه تا آزار دتاش ریزه سر ما وقتی تکاری و های بود همسال من چندانی یه سال با همین کارو میکنه خب از میش نفی پیل ابیلا نمیشه تا ابیلا خوش ببر اصلا بگه چه قول دار بگه قول بریش مثلا پیل بروید خوبش کنی اصلا نه با ما عروسی کنی مثل ما قولو تو باش عروسی کنی؟ نه اصلا عروسی کنی پیل دمت کمشش که خوبش کنی دوی دور به قول شرط هم پیچی با اصلا با ما عروسی کنه من از این قولم گونی خواهیسا ای کاری کنم در حق اصلا بدی نیکنم فقط خواستم خوبش کنم و توشکی در مثل مردم پیل دستش اشیره باید اصلا از میش نفی اصلا ای پیلا ابیلا منی به تا خوش برزق خرزش بگه سیچه سومه هونه همه چی مثل ابیلا فروتو یه مقدار پیلم دا هندش هر چیزی که ابیلای پیل بره تمام برم هونه چرای کنوته دوید مواسطم زبیگی نرارم کمران دردی کنی نیتران برم سکاهه هر روی بهونه یاره الان که هم مرز بارش تا خوش برزق خرزش نه برمیشن هسته که کنسر میگم کردم ابیلا تو همینه خشکا پیش تپسی دونگرون قول درو اجنامی اصلا راضی کنم با فلوسی کنم ولی زمان خواهیم چون دفعه نمی‌رسم یه فقط در افسانه ای بدی نکنم عبدالله آقا خوبی اولش ولی چیزی خیلی کار اینی کنه آرام اذیتی اولی من خیلی باورش داشتم گفت یعنی بچه مثل عبدالله پیرامی بود چه غرق بود بدید بس باید دست دویش مثل همون امید آقا اصلا یه پیای جپوی ریشه سفیده ایورداش بزنه شدی من دماغ رو درد کنی دوشم این زمین مستورتون خیلی اذیت موچرده مامان سوی برم بفهم اکرم سوی نماره کن الان زلیخا و عبدالله نیلنن یعنی همونه چقدر آرامش داره الان اینجوری اصلا زنجاری او اگر بیا ایری یعنی اونه کشه دوشم یه زلیمیش سرش خینه ورده الان بردش دوی یعنی عبدالله و زلیخا بردش پانسمانش کنی دا خوندونو یا الان شبینه نه جای ندارم برم نه اونو مسد چکنم عشان یه کار کنم دیگه حرفمو درست انداخت کاری چیزی بگردم سکم اولا پسر نمی‌کنم درست اصلا خوش شوهر داره بچه داره ولی شوهرش هیچ اثری برش نیسته اصلا اون کون دایه کودی و کود افراد هیچ اثری برش نیسته بیا یه کار کنیم بخون رابطن با هم اصلا خوبه تو با هم بیا تا برای ما اصلا صحبت کنیم دیگه اولی و اولا بیا خواسته گویی اصلا زینه یه انتظار و ادنه را آشکار شد شما کنسر میدون پیده نرام برام پیده استرام که اصلا نخوشه و نخردمش خون اصلا نوزاش خوشه رو ولی شما به کمچ میکنیم سکو الان او بعد خواه اسم زینب او یادتون اولا ایلی یا دلت حفظای آبرو دارم هر سی روز با حفظای میچنه سی کنسر میدون کور بیام الان خون وام دارم که پرداخت نچرده می دم دقیقه پیامی هسته که گوشی زامنه از زنجه میزنه که زنه اکثر از اوضاع سیما درست شد یا وام پرداخت کور بیام پرداخت وقتی نارم اشاره ناشوشی میکنه خانه ایکنی یه بار ببرید با اصلا صحبت کنی باش تو میگیسی خانده نبود من الان واقعا درد چطی کنم واقعا شرایط میدونم بچه یتیم داری واقعا یه مادر شوری داری چی مریض 8 تا بچه داری خیلی وزن و زاد بده واقعا من الان چه خون یه زندگی سرپرستیام ایدونم درد چطی کنم ولی الان یه ساعت رو دارم با تا حرف میزنم قصه لیلی و مجنون قصه تعریف میکنم یه لحظه گوش بده تا حرف بزنم من داره میگم عبدالله مادرش نقشه داره سی افسانه عبدالله سکو عزیز عبدالله عاشق افسانه اینه همش حرف نه عشق مقدسه هر کسی لیاقت چند نداره این عشق عبدالله یه حوثیه بیروی کنه اصلا ما اینو بشنو خیلی وقت عاشق شد دوستش داره اگه خان باش عروسی کنم تنها خواسته ای چی داره اینه او فقط عروسی با افسانه همین عبدالله خوش با مادرش چه صحبتی که مادر بیا با خبر خواستگاری افسانه حتی مادرش راضی نبودی که مادر تو مثلا افسانه زلمه و بو در کاری کنه خب الان مبخری کنی از این برای هونه شینی از این برای افسانه رسل کار یه نقشه شونه بدنه عشق عاشقی کنی بی شاب خانتون بود تو بود در ولی عبدالله خیلی دوستش داره من اصلا باورش ندارم ما نمیخوایم باش دعوا کنیم یا خبران چرا بذاریم مسترش اینا باش صحبتی کنیم و شکل و جریان از قراره افسانه قبولی کنی یا نه
میرش هیچ اثری بهش نیسته. نه افسانه یه لحظه گوش بده، افسانه فعلا طلاق نسیده اصلا ما اشناسه شو شاید قشنگ نشناسیشو ولی میدونم که افسانه مثلا آقا رولا با زندگی چه ما بیشتر میرشون میرون یا با مثلا افسانه نیست اثری بهش با الان باید پیدا شو که افسانه طلاق نسونه یه لحظه گوش بده میرش مثلا میدونه روان میدی هیچ یادش نیومد الان اومده خب باشه لاغا من داستان شدونم یه لحظه گوش بده که الانه زنی چه طلاق نسیده خیلی که ازدواج کنی غیر قانونیه خیلی گم بیا برای تو امضا کنه پایی میشه گم باشه صحبتی کنی آقا اگه قبول چه خیز اگه نه چطوری میگی اونم من رانت من چیزی چه موضوعاتی هست یا چی گفتی ما اگه بخوام یه صحبتی مثلا برام ببینیمش خوب صحبت دارم باش ولی راضی این مسئله که بخوام راضیش کنم اصلا مخالفم کنم آقا خون باشه تو باید بیو فکر کنم چطور پایی پیل بسر دمیونه اگه کار افسانه نداشتم افسانه بهترین رفیق من زخمی ها اذیتش کنم بکن سر میلون یه زن بیام سکون سر میلون بیام و عبدالله و زینب هنش کور دارم بیام حالا بفرمایید چه روحه این چه روح حالا فیچر میکنی با همین که افسانه میکنی یه ریشی داری ما خودمون باش در ما اصلا مخالفم با ازدواج با عبدالله مخالفم ولی خب باید یه حرفی هست که خب باید شخصا وش بدونش که ما موافقم شکل عبدالله تو از این ورسی پیلتی ایگو مثلا یارم نظام میگو اگه افسانه نبیدیمیش میگم شرایط درچی کنم دلم سیتی سوزه چون وضعیتی من بدتره آره بسیم سه همراهی کو تا برای افسانه صحبتش کنیم قبول میشه خب بهتره اون چند با هر روز هم عبدالله ایتونو کنه جلو دعوا باشه یه سیب بیاد تا یه خورده ماکارونی درست کنیم خب اشمه بخیلی کنی آخرش من کار دارم خواهم دارم داخل باز این کار دارم یه دفترچه بسیارم تا اون چه کاملا تمدیدش کنم بگذارش کنم بعد از ادام باید برای و برای ما باید نیایم که افسانه ما باید نیایم ولی خب شخص نکنم باش صحبتی بریم نیست ماشین حالا من باش صحبتی کنم سر قضیه هم سی پیلت هم باش صحبتی کنم ولی هیچ اصرار کنی با عبدالله ازدواج کنیم یه چی واقعا مخالف اچھا میخوام اصرار کنم با بچه بده اگه قبول چه بهتر نه چه هیچی بیدش کنی باز بار عبدالله یا بام دعوایی که مرای بیشتر هست پیلی هم آمده نه اصلا این قضیه نه مثلا این شیرین یه زمش کنی پیل زن کنی بره ولی یه عمر زنده ایه نه اصلا چی 500 میلیون پیل پرداخت اصلا 500 میلیونش کلی بیار بگم شاید باش عروسی کنی بیخیال پیل شو عبدالله حالا باشه تا برای صحبتی باشه کنم ولی خب خمیرم باید میارم خب یه وقتی مثلا ناراحت و بیارا شاید بر خودش بده بود ولی خب صدا ایران باش صحبت طوری نیست هر موقع چرا ولی خبرم باشه الان نه تا نار درست کنم رسیدن نکنم بشی کن واقعا بازار کار داشتم یه دفتر چیله تمرین کنم وقتی تمام شد میرم حالا میشه که نار درست کنم با هم رسیدن بوده عزیزم به سلامت موفق خیلی خوش اومد ناز هیچی İzlerken ben de şaşırdım. Hatta Nusret Helal'ikum. Özgürlüğüne kare. İzlerken ben şu. O mutfağına vasal günü. İgam zeng. كل شيء لا خاوية أنا عاوزة نشتري كوس رفوش قبل تعب شيء باش. Ja, raften ik ook hard op.
زلیخای اداره بر خیلی ریغن زلیخای زیاد میکنه اولی ریغن ما بستیم نکو نازنینو درد داتین خود که قشنگ داتون اون نیسته تاوری نیست یه سیب زمینی خلالی کنید تا سس بزنید خود جود بخرید تا اما برای این پارچین تمیز برو کن و انا مزدیفا خرفت جانو رسمون بیاد تا اما باید تمیز کنم گروش مامه گروش مونده آبرو داخل بشی بعد از چه سیف و بیری او همین بشی برای بشی تا الان باید بزاط هاورو بشی تا گروش تا سیب زمینی خلالی کنه بخیر ماما خبرم بالا نه که بالا نیه خطه نای بشی گروش نه زنده زینه کن و سیاه چه می‌بینی نازن ضرور فبرون دای بوش ما بعد تنیش بشو ماما هیچ خانه یاد ضرور ماما باید تو پاپتی می پاپاره چه سیفی بود داخل بگیریه ها بتانه اول نیا برد همون تمیز بشورمت گروش ماما بیاید دقیقه نبرو خواهد چند آسه جرمی ما خواهد ناز داریم؟ نه بالا مسافر کوروش تو بقیه بالا بنا لخواهد ناز بیا بنا آشغاله تکن ها ایده من رفت بلی
سوسسه قشنگ بشو قشنگ رو بس شو تو نمیش فلفل همه چند یه رو گاز میام